سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 24 از شرح مثنوی معنوی. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 24. اگر 23 قسمت قبلی از شرح مثنوی معنوی رو هم تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید، جذاب هست. در داستان سوم هستیم، یعنی داستان پادشاه جهود نصرانی کش و اتفاقاتی که برای وزیر اون میفته. در قسمت 9 این داستان هستیم، بنابراین دیگه من 8 قسمت قبلی رو به اختصار توضیح نمیدم. اون بخش از عزیزان که دیدن در جریان ماجرا هستن و اون دست از عزیزانی هم که الان به واسطه ریکامندیشن یوتیوب دارن من رو میبینن، حتما برن و حداقل این داستان رو از ابتدا بخونن بیان جلو، چون داستان 400 بیت هست، ما اواسطش هستیم و اتفاقی که میفته اینه که مولانا بسیار بیرون زدگی داشت از این داستان، بسیار جسته و گریخته سروده بود داستان رو. کار 1-2 دقیقه نیست مختصر کردنش، بنابراین صرف نظر میکنم ازش. فقط در انتهای قسمت قبل رسیدیم به این بخش که این وزیر مسلح شده، این وزیر یهودی مسلح شده که دست و بینی نداشت، میره به سمت عیسویان و اعتماد اونها رو جلب میکنه که از درون بین اینها اختلاف ایجاد بکنه و فتنه افکنی بکنه، اینها رو بندازه به جون هم و شاکله دین مسیحیت رو از درون نشانه بگیره و اتفاقا نشانه میگیره و به هدف هم میزنه. حالا عرض میکنم خدمتتون که چرا. به این روش میره و بین اینها اختلاف ایجاد میکنه که پس از اینکه هر 12 بخش، هر 12 حواری، 10 امیر و 2 امیر رو و مسیحیان رو اعتمادشون رو جلب میکنه، به هر کدوم از این امرا، این 12 امیر، این 12 حواری به اصطلاح عیسی، یک توماری میده، یک مانیفستی میده که شما دین خدا رو اینجوری باید در حقیقت جلو ببرید و عمل بکنید به فرامین عیسی. که این 12 تومار از سر تا ته با هم در تضاد بود، خلطی از دروغ و راست بود، خلطی از درست و غلط بود و به شکل این تومارها رو تنظیم کرده بود که با هم منافات داشته باشن، با هم تضاد داشته باشن، که پس از چندی هر کدوم از این امیران و تابعانشون میرن و به این احکام عمل میکنن، در انتها بیان و با بقیه حواریون و بقیه عیسویان به مشکل بخورن از این جهت که چرا شما فرامینی که اجرا میکنید اینقدر متضاد با ماست، مال ما درسته مال شما غلطه. و خب جای دیگه خود مولانا گفت هین برکش انان مستور به، هر کس از پندار خود مسرور به. خب هم که فکر میکنیم حرف ما درسته و بقیه اشتباه میکنن و روی این موضوع حساب کرده بود. تا اینجا رسیدیم جلو. ساخت توماری به نام هر یکی، نقش هر تومار دیگر مسلکی، حکمهای هر یکی نوعی دیگر، این خلاف آن ز پایان تا به سر. و خب این کنایه ای به اون دست از دیندارانی هم داره که این مسئله دین و دینداری رو تشبیه میکنن به یک ریل قطار و سوزنبانانش، این که معتقدن خدا یک قطاری از هدایت رو راهی مقصد کرده و در همون ابتدا سوزنبانانی مسیر این ریل رو عوض کردن و اصلا مقصد رو به ناکجا آباد عوض کردن و مردم رو گمراه کردن. خب حالا فرضاً که این گونه باشه، اصلا یعنی فرض میکنیم که این گونه باشه، شما فکر محکوم کردن کسانی که شبیه به شما فکر نمی کنند رو کردید که چگونه اینها رو منحرف خطاب بکنید، ولی آیا فکر این رو هم کردید که پس نقشه خدا برای هدایت چی میشد؟ پس نقش پیامبران این بین چی بود؟ به همین سادگی شکست خورد. اینقدر شما ضعیف پنداشتید هدایت بشر توسط خدا رو، یا این روش شما برای گمراه خوندن بقیه است. این 12 توماری که مولانا میگه این وزیر یهودی میبره میده به مسیحیان، تماما محصول ذهن و تفکر مولاناست. اساساً اصلا دیگه از داستان بیاید بیرون. مسئله کاری که یهودیان میخواستن با مسیحیان بکنن نیست، چون یک صفت مذموم این سطحی نگری و این تضادبینی این رو نسبت داده به یهودیان که میخواستن با مسیحیان همچین کاری رو بکنن، که خب ریشه هاش رو میدونیم. قبلا هم عرض کردم مولانا به هیچ عنوان سر مهر نداشت با یهودیان در مثنوی معنوی، که خب میشه ریشه هاش رو هم در حقیقت ایدئولوژی اسلامی پیدا کرد که این خودش یکی از نقاط ضعفی است که
به مولانا وارد هست. حالا من جلوتر هم اشاره میکنم به این موضوعات که ما نباید مقدس پنداری بکنیم. علی ای حال مفاهیم عرفان مولانا مفاهیم شایسته و بایسته است، اما همین سر مهر نداشتن با یهودیان و عملاً دیدگاه منفی که به یهودیان داشت هم از اون جهت که مولانا برای رسیدن به خدا یک مسیر واحد رو متصور نیست و معتقد اصلا بحث مسیر نیست، از هر مسیری شما میتونید به خدا و ذات مقدس و پاک او برسید. این تعالیم و این نوع نگاه با نگاه یهود ستیزانش عملاً کمی منافات داره. حالا میگذاریم راجع به این مسائل بعداً صحبت میکنیم. این 12 تومار در رابطه با عرفانه. این ظاهر ماجراست. یعنی داره راجع به تعالیم عارفانه صحبت میکنه، تعالیمی که در عرفان اتفاقا بین عرفا شایع هست، تعالیمی که در ظاهر بسیار با هم دیگه منافات دارند و خب ریشه از اندیشه های دینی و عرفانی و تصوف اسلامی داره که حالا جلوتر بهش میپردازیم. اینها رو تجربه کرده خودش که بین عرفا هم هر کدوم یک شاخه رو گرفتن و میرن که اتفاقا با هم در تضاد هم هستن. اما مفاهیم این تومارها یک به یک براتون میگه و هر کدوم با دیگری در تضاده. در بیت 465 در یکی راه ریاضت را و جوع، رکن توبه کرده و شرط رجوع. در یکی گفته ریاضت سود نیست، اندر این ره مخلصی جز جود نیست. جالب این ماجرا. ریاضت در معنای لغوی به معنای پرورش اسب هست، رام کردن اسب هست. یعنی عملا مفهوم عارفانه ریاضت یعنی رام کردن این اسب سرکش و این توسن نفس، یعنی حرام کردن لذائذ به خودمون. جوع یعنی پرهیز کردن از خوردن، البته پرهیز از خوردن بیش از نیاز، و این پرهیز هم خودخواسته هست، نه به اضطرار و به در حقیقت اجبار. توبه هم که اولین مرحله سلوک هست. البته این توبه هم باید از سر ترس نباشد. در عرفان توبه باید از سر شرمساری باشه، شرم از خدا باشه. جایی خود مولانا میگه ای خبرهات از خبرده بی خبر، توبه تو از گناه تو بتر. ای تو از حال گذشته توبه جو، کی کنی توبه ز این توبه بگو. از این توبه ای که از سر ترس میکنی باید توبه کنی. توبه باید از سر شرم باشه. در این تومار میگه اصل و اساس توبه، پذیرش توبه که شرط اول در مسیر سلوکه، ریاضت و فضیلت گرسنگی و نخوردن و نیاشامیدن و پرهیز از طعامه که عرض کردم این ریاضت خب در دین اسلام هم در قرآن هم معانی خودش رو داره. این ریاضت یعنی رام کردن این اسب سرکش نفس و معتقد هستند که عرفا در نهاد آدم یک عنصر شریری به نام روح حیوانی و شهوانی قرار داره که در قرآن بهش میگن نفس اماره. عرفا کلن عقیدهشون اینه که شما تا زمانی که بر این قوای شهوانیتت سلطه پیدا نکنی، سخن از دین و ایمان و سیر و سلوک بی اساسه. بنابراین میگه در یکی از تومارها میگه شما باید ریاضت پیشه بکنی که این اختلافات که در قسمت بعدی میگه، در تومار بعدی گفته ریاضت سود نیست، اندر این ره مخلصی جز جود نیست، به اونم اشاره میکنیم. این اختلافات رو شما میبینید در داستانهای دیگر مثنوی. الان اینجا فقط تیترش رو مطرح میکنه، در داستانهای دیگری یک به یک میپردازه بهشون. به عنوان مثال توکل رو در داستان شیر و خرگوش بهش پرداخته. اما این نوع دیدگاهی که شما باید ریاضت بکشید و عزلت بنشینید و از بقیه دوری بکنید، یک بیت معروفی هم هست راجبش: سمت و جوع و سحر و عزلت و ذکری به دوام، ناتمامان جهان را کند این 5 تمام. سمت یعنی سکوت، جوع یعنی گشنگی گرسنگی، سحر با هی 2 چشم یعنی شب زنده داری، عزلت هم که یعنی کنارگیری از خلق، و ذکری به دوام ذکر خدا هم دائما. این ناتمامان جهان رو با این 5 تمام میکنه اگه این 5 خصلت رو داشته باشیم. و خب درباره خود این جوع یعنی پرهیز از طعام بسیار مولانا جای صحبت میکنه: گر تو این انبان ز نان خالی کنی، پر ز گوهرهای اجلالی کنی. یعنی اگر این انبان، این شکم از
طعام مادی خالی بمونه تازه طعام معنوی به تو میرسه. سعدی هم جایی میگه اندرون از طعام خالی دار تا درون نور معرفت بینی، تهی از حکمتی به علت آن که پری از طعام تا بینی. اینقدر خوردی که اصلا به سمت حکمت الهی نمیری. البته این ریاضت کشیدن و این جوع هم باید زیر نظر مرشد باشه، چون حد و حدودی داره و در هر دوره هم شیوهش متفاوت بود. در دوره غزالی اگر خاطرتون باشه از 3 روز تا 60 روز ریاضت کشیدن با آب بود که معتقد بود اصلا غزالی زندگی باید تمرین مرگی باشه، چون ما مسافر هستیم به عالم بعدی، یعنی چون آدمی مسافره، بنابراین مسافر هرچی بارش سبکتر باشه چابکتر هست. اما این برای قبل از مولانا بود، چون مولانا یک جهش این بین ایجاد میکنه. مولانا به توصیه شمس ریاضت رو اتفاقا کنار میذاره، ریاضت کشی نمیکنه، چله نشینی نمیکنه، کتاب خوندن رو هم کنار میذاره طبق تجویز شمس و رو به سماع میاره. مولانا میگه تهذیب نفس از طریق عشق ممکنه، نه ریاضت کشیدن. و خب غزالی میگفت که ما باید کنج عزلت بنشینیم و در خلوت خودمون با نفسمون مبارزه بکنیم، رذایلش رو یک به یک بشناسیم و باشون مبارزه کنیم، از بینشون ببریم. اگر هم عمرمون یار ما نبود و از بین رفتیم که خب شهید از دنیا رفتیم دیگه، چون در جهاد بودیم، در میدان جنگ با نفسمون بودیم و شما دائما باید در این میدان جنگ باشید، دائما باید عزلت نشینی بکنید. تمام عمر رو اگر در این جنگ باشید اون موقع شهید از بین میرید اگر هم از بین برید، چون اگه نفس رو یک لحظه هم رها بکنید شبیخون خواهد زد به شما و شما رو از بین خواهد برد. اما خب مولانا این شکلی نبود، مولانا این گونه فکر نمی کرد، مسیر عشق رو پیموده بود، چون تجویز شمس به اون گونه بود. شمس یک مثال جذابی میزنه، میگه این رذائل نفس شما، این مبارزه‌ای که مثلا به عنوان مثال غزالی میخواست با نفس بکنه، عین این براش مثال زد که شما یک تلی، یک تپه‌ای از خاک دارید که در این براده‌های آهن مخفی شده و این گونه ریاضت کشیدن و مدت‌ها وقت صرف کردن مثل اینونه که شما با یک آهنربای کوچیک برید روی این تلی از خاک و بخواید دونه دونه این براده‌های آهن رو بیرون بکشید. مدت‌های مدیدی طول میکشه و بلکه شاید حتی متوقف نشید. این راهش نیست. این یک مغناطیس قوی نیاز داره که اون مغناطیس قوی عشقه. به طرفت العین این مغناطیس چنان قدرتمنده که در لحظه تمام این براده ها رو بیرون خواهد کشید. عشق تو رو پاک میکنه. مولانا خودش میگه هر کجا جامز عشقی چاک شد، او ز حرص و عیب کلی پاک شد. در لحظه ای که شما به عشق الهی میرسید بلافاصله وجود شما پاک میشه. عشق نه از نگاه ایموشنال و احساسی ها، فواید اخلاقی داشت از دید مولانا. مولانا معتقد بود این عشق شستشوگر هست. البته روش های غزالی هم که الان عرض کردم خدمتون منسوخ نشده ها، فقط از علت به معلول تبدیل شده بعد از جهش عرفان توسط مولانا. یعنی غزالی معتقد بود به عنوان مثال شما ریاضت و جوع و صمت و سحر و عزلت و ذکر باید داشته باشید تا برسید به کمال برسید. مولانا این علت و معلول رو عوض میکنه، میگه خیر، شما اگر عشق داشته باشید به کمال میرسید و وقتی به کمال برسید دیگه اینها خود به خود از شما سر میزنه، دیگه بیش از نیاز نخواهید خورد. در یکی گفته ریاضت سود نیست، اندر این ره مخلصی جز جود نیست. مخلص یعنی راه نجات، راه خلاصی. این میگه تو یک تومار دیگری نوشته بود که نه اتفاقا ریاضت اصلا سودی نداره، به یکی دیگه از اون امرا. تنها راه نجات و مخلص شما سخاوت و بخشش و جود و رحمته، که این اتفاقا مکتب ابوالحسین نوری هم هست که او معتقد بود شما باید نیکی بدون غرض بکنید، یعنی نیکی بکنید بدون اینکه انتظار بازگشت داشته باشید. در بیت 467 اشاره میکنه در یکی گفته که جوع و جود تو شرک باشد از تو با معبود تو. یعنی در یکی گفته بود شما باید جوع پیشه کنی، چیزی نخوری. در بعدی گفته بود که نخیر، شما نخوردن راهش نیست، شما باید جود پیشه کنی. این که شما استفاده نکنی مسئله نیست، این که شما چقدر بخشنده ای مسئله است. یه تضاد اینجا ایجاد کرده بود و در تومار سوم گفته که اصلا همین جوع و هم جود تو
شرک باشد از تو با معبود تو. از چه جهتی؟ میگه اگر ریاضت و پرهیز از طعام رو پیشه بکنی یا نه بخشندگی رو فقط به خودت منسوب بکنی و خودت رو بخشنده بدونی، خب عملا شریک برای خدا قائل شدی. تو احساس کردی اگر ریاضت کشی بکنی که احساس بی‌نیازی میکنی، بی‌نیاز فقط خداست. اگر بخوای جود پیشه بکنی، بخشندگی بکنی، که باز هم شرکه، تو صفت بخشندگی رو با خدا شریک شدی، در صورتی که تنها بخشنده بی‌منت خداست. پس به اینا چی پیشنهاد کرده؟ توکل، جز که تسلیم تمام، در غم و راحت همه مکر است و دام. میگه نه خیر، این چیزا نیست. شما وقتی که میگی من یا باید با جوع، یعنی با نخوردن و پرهیز، یا با جود، با بخشندگی و انفاق و با رحمت که از صفات خداونده برم و به خدا برسم، که خب شما باز هم وسیله برای رسیدن به خدا تعریف کردید. یعنی اگر این وسیله این وسط باشد و من به این وسیله دسترسی داشته باشم، میتوانم به کمال برسم، در صورتی که این با توکل منافات داره. توکل یعنی شما 0 تا 100 رو بسپری، تسلیم کامل باشی. غیر از این اگر چیز دیگری باشه، به غیر از تسلیم تمام شما مسیر رو بری، درگیر مکر و دام شدی. چون در همه این اوصاف موقع رسیدن به خدا، موقع راهی شدن در مسیر طریقت به سمت خداوند، شما نیاز به آسودگی دارید، نیاز به در حقیقت وسیله دارید برای رسیدن به خدا، در صورتی که این گونه نیست. داریم در این رابطه ابیاتی داریم: چرا دست یازم، چرا پای کوبم، مرا خواجه بی دست و پا میپسندد. ندانم که ناخوش کدام است یا خوش، خوش است آنچه بر من خدا میپسندد. من توکل میکنم، میسپرم دست او. اصلا من خودم رو محلی از اعراب نمیدونم، معتقدم هرچه هست دست اوست. و خب توکل هم عرض کردم یکی از عالی ترین مقامات عرفانی است و این مقصود از توکل کردن، واگذار کردن امور به وکیل جهان هستی، یعنی حضرت حق هست، به خداوند هست. و خب این بعد از رجاء میاد. یعنی شما اگر امید به حقانیت وکیل نداشته باشی که بهش توکل نمی کنی، همه کارت رو نمیسپری به او. و خب توکل برای عوام شاید خیلی سهل نباشه، خیلی ساده نباشه، چون خیلی یقین ندارن که همه چیز دست خداست. اما برای خواص، برای کسانی که در این مسیر مرتبه‌ای دارند، یقین دارن که همه چیز در قبضه قدرت الهی است، بنابراین به سادگی توکل میکنن و میرن جلو. یعنی اعتماد بنده به خالق، توکل، و قطع امید از هر آنچه در دست خلقه. پس جوع، نخوردن، پرهیز کردن، جود، بخشندگی، انفاق، کمک، خدمت کردن به مردم، همه اینها رو وسیله میدونه. میگه اینها همه در ید قدرت خلقه، ما اینها رو میذاریم کنار، با اینا کاری نداریم، فقط توکل میکنیم. یعنی اساساً این علل و اسباب طبیعی رو میذاریم کنار. در بیت 469 ادامه میده: در یکی گفته که واجب خدمت است، ورنه اندیشه توکل تهمت است. در تومار قبلی داشت میگفت توکل شما باید بکنی. حالا در این یکی تومار که به شخص دیگری داده، میگه چیزی که به سالک واجبه انجام خدمته، وگرنه اگه خدمت نخوای بکنی بدون خدمت، که خب این ادعای توکل تو یک ادعای پوچ و مهمل و یاوه است. و خب این خدمت هم بین عرفا و بین تصوف جایگاه ویژه‌ای داره در دیدگاه بخشیشون، که معتقد هستن خدمت یعنی رسیدن به نیازهای مردم، عمل کردن و در حقیقت رسیدگی به حاجات مردم هست و عملاً اولویت دونستن منفعت دیگران به منفعت خود. و خب چون سالک باید در این مسیر بردبار و صبور باشه، این صبر و مداومت هوا و هوسش رو در بند میکنه و خب از طرفی هم باعث شادی خلق میشه که این خودش ایجاد برکت میکنه. به همین جهت هم سالک رو مرشدان بنا به تشخیص خودشون، البته در بعضی از فرق تصوف، و انواع کار وادار میکردن: جارو زدن، تمیز کردن و تیمار اسبان. مفصل این ماجرا که خب مولانا با این مکتب مخالفه، چون مولانا اساساً انسان رو ذاتاً، حالا ناراحت کننده است ولی فطرتاً انسان رو کج و معوج میبینه و معتقد بود که باید به زور
این انسان رو راست نگهش داشت. در غیر این صورت اصلا ذاتاً میل داره به کجی و معوجی، حالا با حکومت، با توصیه اخلاقی، با تربیت، حتی داریم این نمونه ها رو، حتی با تنبیه و سیاست در دفتر پنجم به این مسائل میپردازیم. داره ابیاتی رو در این رابطه میگه: استون عالم جان غفلت است، هوشیاری این جهان را آفت است. زان جهان اندک ترشح میرسد، تا نخیزد زین جهان حرص و حسد. چون ترشح بیشتر گردد ز غیب، نه هنر ماند در این عالم نه عیب. نه اینجوری نیست که شما هوشیاری پیشه بکنی، فکر بکنی با خدمت میرسی به در حقیقت کمال یا به خدا میرسی و توکل رو بیخیال بشی. از این خبرها نیست. البته عرض کردم مولانا با این مکتب مخالفه، بخشی از صوفیان به این مکتب اعتقاد دارن. در یکی گفته که امر و نهی هاست، بهر کردن نیست، شرح عجز ماست. که این هم یک مکتب دیگه بین عرفا هست، عرفای اهل اباحه، یعنی همه چیز در این مکتب رواست. پرمیسیونس عبارت دقیقش هست. یعنی در این مکتب میزدن زیر میز شرع و امر و نهیش، یعنی معتقد بودن امر و نهی شریعت برای این نیست که ما بهش عمل کنیم، برای اینه که خداوند عجز و ناتوانی ما رو نشون بده. مثالش ذبح حضرت ابراهیم هست که اهل اباحه بهش یه همچین دیدگاهی دارن، یا خب این کار غیر اخلاقی بوده دیگه. عملا خداوند امر به کار غیر اخلاقی نمیکنه که اصلا این خواب رو دیده بود ابراهیم برای اینکه نکنه این کار رو، و ابراهیم اشتباه کرده بود که رفته بود و میخواست فرزندش رو، حالا چه مسلمانان میگن اسماعیل، یهودیان میگن اسحاق، رو ذبح بکنه. و خب سورن کیرکگارد نظر دیگه ای داره، معتقده که شما در مرحله ای از ایمان وقتی که برسید کلا میتونید پاتونم رو اخلاق بذارید، امر غیر اخلاقی نداریم. و خب برخی از عالمان دین هم و عالمان عرفان هم که این قسم اتفاقات مثل ذبح ابراهیم، ذبح فرزند ابراهیم توسط ابراهیم رو امتحان میدونن. برخی دیگری هم که هستن معتقد هستن که نه اصلا اینجوری نیست، خواب رو، این یک خواب بوده و ابراهیم نباید مستقیم به خواب عمل میکرد، باید خواب رو تعبیر میکرد. بگذاریم حالا چی هست، چرا این امر و نهی ها داره میاد و اهل اباحه چی میگن؟ در بیت 471 ادامه میده: تا که عجز خود ببینی من در آن، قدرت حق را بدانیم آن زمان. در این امر و نهی ها خدا به ما امر و نهی میکنه که ما عجز و ناتوانی خودمون رو ببینیم و اون وقت به قدرت و توانایی خدا ما پی ببریم. برای نشان دادن اینه که آدمیان از عهده هر امری و هر نهیی بر نمی آیند، بنابراین از عجز خودشون آگاه باشن. حافظ دقیقاً منطبق بر این دیدگاه غزل داره. اگر عرض میکنم دقیقاً، یعنی دقیقاً منطبق بر این دیدگاهه که اصلا معتقد این امر و نهی ها برای اینه که ما نشون بده ما نمیتونیم. چه خوش صید دلم کردی بنازم چشم مستت را، که کس مرغان وحشی را از این خوشتر نمیگیرد. سر و چشمی چنین دلکش تو گویی روی از او برگیر، برو که این وعظ بی معنی مرا در سر نمیگیرد. این معنی نمیتونم انقدر زیباست. بیاور ساقی گلرخ، بیاور باده رنگین، که فکری در درون ما از این بهتر نمیگیرد. بلا فاصله پس از این میزنه زیر میز شرع، میگه ساقی بیار باده رنگین رو بیار و ما فکری بهتر از این در سر ما ریشه نمیدونه، ما چیزی رو بهتر از این نمیبینیم. من این دلق مرقع را بخواهم سوختن روزی، که پیر می فروشانش به جامی بر نمیگیرن. و در انتها هم تأکید میکنه به این موضوع: سخن در احتیاج ما و استغنای معشوق است. اگه این امر و نهی رو میکنه، میگه اون زیبایی رو نبین، برای این نیست که من نبینم، برای اینه که عجز من رو به من نشون بده، به من بگی ببین نمیتونی نبینی. سخن در احتیاج ما، در عجز ما و استغنا و بی‌نیازی معشوق است. چه سود افسونگری ای دل، که دلبر در نمیگیرد. بگذاریم میگه که این در حقیقت دیدگاه اهل اباحه این گونه است که خب همه چیز رواست و این امر و نهی برای این نیست. در تومار بعدی میگه: در یکی گفته که عجز خود مبین، کفر نعمت کردن است آن عجز هین. اهل اباحه میگن که
شما باید عجز خودت رو ببینی، شما باید نیاز خودت و ناتوانی خودت رو ببینی از این امر و نهی های شریعت. در تومار بعدی میگه که نه خیر، عجز خودت رو نباید ببینی، اظهار عجز نکن. این عجز کفران نعمت الهی است. خداوند به شما قدرت عطا کرده و خب شما اگر این رو بخوای نبینی که کفر نعمته، که خدا به نعمت اختیار و اراده داده برای اینکه کتمانش کنی. قدرت خود بین که این قدرت از اوست، قدرت تو نعمت او دان که هوست. این هو هم شما در تصوف زیاد بهش برخورد میکنید. ببینید در تصوف به ذات مطلق خداوند بی توجه به اسماء و صفاتی که بهش نسبت میدن میگن هو. در هندویسم بهش میگن اوم. در این قسمت به همین اشاره میکنه، میگه این قدرت در وجود تو، قدرت اراده رو خدا در وجود تو نهاده برای اینکه عجز و ناتوانی نبینی، اتفاقا به این امر و نهی ها و به شریعت عمل بکنی و این قدرت قدرتی است که حق تعالی در اختیار تو گذاشته. نعمت اوه. اگر بخوای او رو ندیده بگیری که خب داری کفر نعمت میکنی. بیت 474 نزدیکترین دیدگاه به دستگاه نظری شخص مولاناست که حالا در قالب یکی از این تومارها بیانش کرده. در یکی گفته که از این دو برگذر، بت بود هر چه بگنجد در نظر. از این دو یعنی از اباحه‌گری، از زدن زیر میز امر و نهی خدا و از صرفاً پذیرفتن اراده و عمل کردن به تمام این امر و نهی ها، از جوع و جود، از ریاضت، میگه از همه اینها چشم پوشی بکن. حالا ماجرا چیست؟ مولانا این جهان رو حاوی 2 صفت میدونه. معتقد این جهان جهان اعداد و جهان ازداده. جهان اعداد یعنی در این جهان کثرت هست. مثال میزنم، تعدد هست. مثالش اینه که شما یک عدد 2 دارید ولی بی نهایت دویی دارید. عدد 2 در ذات خودش وحدت داره دیگه، یک دونه 2 دارید. اما نمودهاش در این جهان بسیاری، از 2 تا سیب بگیرید تا 2 تا خدا به عنوان مثال، که خب بشر در مقاطعی درگیر چند خدایی هم بوده دیگه. و عالم ازداد هست هم یعنی عالم ضدیت هاست، انواع و اقسامش، خیر و شر، ایمان و کفر، خوب و بد، زشت و زیبا، که اصلا مولانا میگه این جهان قائم بر این ماجراست. این جهان زین جنگ قائم می بود، جنگ بین این ازداد، که معتقده در عالم ذهن ما همین ازداد رسوخ کرده. مصادیق بیرونیش روی قضاوت عقلی ما هم تأثیر میذاره و ذهن ما رو هم پولاریزه میکنه. یعنی خب ما این عالم ازداد رو میبینیم و وقتی که میخوایم قضاوتی هم داشته باشیم درگیر این ضدیت میشیم، برای خودمون خوب و بد تعریف میکنیم دیگه. و همین دلیله که مولانا معتقد اصلا کلا باید از این عالم کوچ کرد، رفت به عالم معنا که عالم ازداد نیست. شمس به همین جهت به او میگفتش که شما کتاب نخون، فکر هم نکن و درگیر عقل نباش. این تیر و کمان عقل نمیتونه تو رو به حقیقت برسونه، چون عقل تو با توجه به نمودهای بیرونی که از این عالم ضدیات میبینه خودش پولاریزه شده، قطبیده شده. بنابراین یه خوب و بد، یه زشت و زیبا، یک کفر و ایمانی ترسیم میکنه و بین این دو دیگه جای دیگری رو نمیبینه، در صورتی که این گونه نیست. خود مولانا میگه عالم معنا اینجوری نیست. ما اگه بریم به عالم معنا نه اعداد معنی دارن نه ازداد. در معانی کثرت و اعداد نیست، در معانی تجزیه و افراط نیست. و معتقده که بت بود هرچه بگنجد در نظر. این نظر هم یعنی حکمت نظری، حکمت عقلی. مولانا میگه اگه بخواید درگیر این عالم و این ازداد باشید که پس بین کفر و اسلام جای دیگه ای نباید متصور باشید، چون پولاریزه شده، قطبیده شدید دیگه. ولی جای دیگری میگه در عالم معنا از این خبرها نیست. از کفر و ز اسلام برون صحرایی است، ما را به میان آن فضا سودایی است. ما درگیر این ماجرا هستیم. یعنی عملا در این بخش داره میگه از اینکه خودت رو ناتوان بدونی یا اینکه خودت رو کاملا قدرتمند و با اراده بدونی هم باید چشم‌پوشی بکنی دیگه، چون در هر دو صورت یک عامل موجوده و اون منه. یعنی یا من رو ناتوان دونستی یا من رو خیلی توانا دونستی. و خب این چون در نظرت میاد، در دستگاه عقلیت من شکل میگیره، این تو رو از مسیر حق دور خواهد کرد. و خب حواسمون باشه در بیت 474 که الان خوندیمش داشت میگفت این دستگاه نظری عقلی رو باید رها بکنید. عقل شما پولاریزه است،
0 و 1 میبینه، نمیتونه درست تصمیم گیری بکنه. در تومار بعدی در بیت 475 میگه در یکی گفته مکش این شمع را که این نظر چون شمع آمد جمع را. نظر یعنی دستگاه نظری و عقلی. یعنی تو مکتب دیگه در تومار دیگه گفته بود شما چرا با عقل دشمنید؟ کی گفته عقل رو باید کنار بذارید؟ عقل مثل شمع میمونه، نباید خاموشش کنید. و خب در اینجا مستقیما مولانا اشاره کرده به اختلاف بین عرفان و فلسفه دیگه. در فلسفه استدلال عقلی و نظری حرف میزنه. عرفان یافتن خود شیء، فلسفه یافتن مفهوم شیء. و خب در فلسفه معتقدن وقتی شما مفهوم رو که پیدا میکنید شما رو راهی میکنه به سمت صاحب مفهوم. و خب عرفان این گونه نمیبینه دیگه. مولانا عرض کردم مخالف این دیدگاهه، مخالف عقلانی فکر کردن و دستگاه نظری و عقلیه، یعنی مخالف فلسفه هم هست. در ابیاتی در دیوان شمس داره فلسفیک کور شود نور از او دور شود زو ندمد سنبل دین چون که نکاری صنما. جسم مرا خاک کنی خاک مرا پاک کنی باز مرا نقش کنی ماه ازاری صنما. بگذاریم. یعنی عملا میگه عقل رو نخیر. کی گفته شما باید عقل رو کنار بذارید؟ اتفاقا این بحث و استدلال مثل یک شمعی میمونه که راه شما رو روشن میکنه، نباید خاموشش بکنید که. برای سلوک شما مثل یک چراغ راهنما میمونه که قوای درونیتون رو متمرکزتر میکنه و خب قوت قلب به شما میده استدلال. در بیت 476 میگه از نظر چون بگذری و از خیال کشته باشی نیم شب شمع وصال. اگه در راه سیر و سلوک دستگاه نظری، عقلی و اندیشه رو کنار بذاری و از تخیل دست بداری که خب در نیمه های شب تاریک در مسیر طریقت و سیر و سلوک اون شمعی که میتونه تو رو به سمت کوی دوست راهنمایی بکنه رو خودت خاموش کردی. که این دو بیت نقد به اون بخشی از تصوف که با عقل و خرد مخالف هستن، معتقد هستن که نیازی به استدلال نداریم. اما خب این شاید برای عارف کامل بله، اما برای کسی که در مسیر سلوک هست شاید در میان ره شمع استدلال و عقل هم اگه ازش بهره بگیره همچین مضر هم نباشه. در بیت 477 ادامه میده در یکی گفته بکش باکی مدار تا عوض بینی نظر را 100,000. عرض کردم ببین خیلی داره با این مفاهیم بازی میکنه. یکی در میون، یکی که خودش باش موافقه رو میگه مولانا و یکی که باهاش مخالف هست. ابیات قبلی که در رابطه با عقل اندیشی بود رو باهاش مخالف بود و او معتقد بود که این گونه نمیشه چون باز هم منیت درش هست. و در این بخش حالا اشاره میکنه بخشی که خودش باش موافقه دیگه. در یکی گفته بکش باکی مدار تا عوض بینی نظر را 100,000. این دوباره به نگاه مولانا نزدیکتره. نهایت ایثار میگه مولانا اینه که شما عقلت رو هم بکشی، عقل رو از دست بدین. آخرین مرحله است که شما حاضر باشی عقلت رو هم از دست بدی. در این رابطه هم ابیاتی رو داره، میگه عقل قربان کن به شرع مصطفی حسبی الله گو که اللهم کفا. که البته این شرع پیش هم اومده، عقل قربان کن به پیش مصطفی که خب مصطفی برگزیده منظور حضرت محمده که خب اکثر مفاهیمش شریعت هم دخیل بوده درش. ببینید این موضوع من همینجا بیان بکنم خدمتتون. من بسیار برخورد میکنم در کامنت ها به این موضوع که نگاه مولانا از اسلام سوا بوده، عرفان چیزی ورای این ماجراست. من بارها عرض کردم عرفان مولانا با اینکه تفاوت‌هایی داره با عرفان خائفانه غزالی و عرفانی است عاشقانه، اما شالوده و بنمایش اسلامی است. چه شما خوشتون بیاد چه خوشتون نیاد. این که ما دوستانی فکر میکنن تفکر مولانا از شریعت جداست، اونجا داره مستقیما به همین موضوع اشاره میکنه. عقل قربان کن به شرع مصطفی یا به پیش مصطفی حسبی الله گو که اللهم کفا. حالا من اشاره باید بکنم به مقدمه دفتر 5 مثنوی که مولانا اصلا این گونه نیست که شما را از شریعت نهی بکنه. شریعت رو در لیول های پایین میبینه، اما طریقت مولانا از ریشه شریعت شکل گرفته. شما در مقدمه دفتر 5 مثنوی معنوی که گفته خود مولاناست، شریعت رو مثل هنر کیمیا میدونه که مس رو به زر تبدیل میکنه. طریقت رو مالیدن خود در شریعت میدونه. میگه این عمل
در حقیقت بهره بردن از شریعت و غلط خوردن در شریعت برای از مس به طلا تبدیل شدن میشه طریقت. اما خود این کیمیا شریعته. بنابراین اون دوستانی که مثنوی رو درست نخوندن و صرفاً به دیوان شمس اکتفا میکنن درک دقیقی از مولانا ندارن. درگیر مقدس پنداری یک دیدگاه نباشین. وقتی میگیم عرفان اسلامی، برخی از دوستان ما برانگیخته میشن، برآشفته میشن، در صورتی که این یک نوع مقدس سازی، یک نگاه خاصه که خب حالا اینجا مولاناست. تفاوتی نمیکنه چه حافظ، چه سعدی، چه خیام، چه مولانا، هیچ کدوم از اینا بری از خطا که نیستن که ما مقدس بپنداریم. یعنی هر دیدگاهی که دقیق هست، ما ایراد اصلیمونه که کتاب رو میذاریم جلومون، همون اول 0 و 1 و همون پولاریزه تصمیم میگیریم که این درسته یا غلط. اگر میگیم غلطه به هیچ چیز توجه نمیکنیم، اگر میگیم درسته و خب این مفید موثر، همه چیز رو درست میپنداریم، در صورتی که این گونه نیست. ممکنه دیدگاه ها دچار مشکل باشه. به هر حال دیدگاه مولانا هم مربوط به 1000 سال پیش میشه و خب نگاهش اینجوری نیست که خیلی هم دور از شریعت بوده باشه. در یکی گفته بکش باکی مدار، تا عوض بینی نظر را 100,000. اگه این عقل رو بکشی، خودت و این دنیا رو درون خودت بکشی، 100 بیشترش رو به دست میاری. دنیا که سهل، بیشترش رو به دست میاری. که ز کشتن شمع جان افزون شود، لیلیت از صبر تو مجنون شود. بسیار زیباست. میگه تو همین که شمع دستگاه نظری و عقلیت رو خاموش بکنی، از عقل اندیشی فاصله بگیری، تازه شمع جانت شعله ور میشه و محبوب و معشوق تو عاشق تو میشه. که این اشاره میکنه به همون دستورات شمس دیگه. میگه شما اگر شمع عقلت رو بکشی، شمع جانت تازه شعله ور میشه. همون دستورات شمس به مولاناست که شما نه فکر کن نه کتاب بخون. اگر از عقل استفاده نکنی، اصلا معتقد نبودند بخشی از تصوف به علم اندوزی و حتی درس خوندن. معتقد بودند که اگر شما این شمع رو خاموش بکنید، چراغ دیگری در شما روشن میشه. و خب این 2 بیت آخری که براتون خوندم، این که این شمع دستگاه نظری رو بکش و نترس و در عوض اون در حقیقت تحفه بهتری نصیب تو خواهد شد و لیلیت از صبر تو مجنون شود، به در حقیقت واصلان کوی حق و کاملان مسیر طریقت اشاره میکنه که معتقد هستن وقتی دیگه عاشق به کمال میرسه، تازه معشوق و عاشق جاشون عوض میشه و معشوق تبدیل به عاشق خواهد شد. در بیت 479 ادامه میده: ترک دنیا هر که کرد از زهد خیش، پیش آمد پیش او دنیا و بیش. هر کسی که دنیا رو به خاطر زهد و پارسایی خودش رها بکنه، اتفاقا دنیا که سهله، 100 تا بیش از دنیا رو به او میکنه. و خب این زهد هم که داریم راجع به صحبت میکنیم، در لغت معنی ترک تمایل به چیزی است و خب در عرفان و تصوف از مقامات شریف معنوی هم به حساب میاد که بیزاری و دوری از دنیا و متعلقات دنیاست. اما این زهد اختیاری است، نه اضطراری. یعنی شما به تمایل خودت دنیا و متعلقاتش و نعماتش رو کنار بذاری برای اینکه شمع جانت روشن‌تر بشه. در تومارهای بعدی که در قسمت بعد بهش اشاره میکنم، چون دیگه خیلی مسائل پیچیده میشه، اینها سادهش بود، به مسائل پیچیده تری اشاره میکنه که من میذارمش برای جلسات بعد که حتما بهش بپردازیم. بسیار زیبا هست. امیدوارم ذهن شما رو هم این تومارهای متفاوت و این تفاوت دیدگاه بین عرفا قلقلک داده باشه. حتما نظر خودتون رو برای من کامنت بکنید که شما به نظرتون کدوم یکی از این دیدگاه ها در مسیر طریقت مؤثرتر میتونه عمل بکنه. دیدگاه مولانا، دیدگاه غزالی، دیدگاه نوری و دیدگاه ابن عربی و بسیاری دیگر. در قسمت بعدی پرده از این رازها کنار خواهیم زد و اتفاقا ورود میکنیم به مسائل بسیار پیچیده‌تر و عمیق‌تری، برای اینکه قسمت بعد و قسمت‌های بعدیش رو از دست ندید. اگر کانال رو هنوز سابسکرایب ندید، سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که از باقی پست‌ها جا نمونید. بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که بچه‌ها همیشه این کنار برای شما نمایش میدن، لینکش هم در دیسکریپشن هست، رو حتما فالو بفرمایید. به گسترش این محتوا بسیار کمک میکنه و اگر قصد همکاری با مجموعه پرژن پویتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید،
میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همراهیتون رو به دست ما برسونید. در قسمت بعدی هم ببینمتون. به سلامت.